با سلام خدمت همه بینندگان عزیز، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. تاریخ دارای رازها و اتفاقات زیادیه. بعضی از اتفاقات در تاریخ ثبت شدند و بعضی از اتفاقات همچنان مثل راز از دید بشر مخفی هستند. این روزها همه چیز را پول پیش میبره، پولی که انسانها بر اساس اون سطح اقتصادیشون سنجیده میشه. تو این ویدیو قصد داریم که به موضوع پول و چگونگی پیدایش پول بپردازیم. پول چطور به چرخه اقتصادی دنیا را پیدا کرد؟ اولین پولهای ساخت بشر چی نام داشتند و اینکه تاریخ پول به چند هزار سال پیش میرسه. 1000 سال قبل یهودی‌ها پس از فرار از دست فرعون با رهبری حضرت موسی به سرزمین کنعان میرسند. یهودی‌ها بعد از رسیدن به یک محل ثابت بعد از اون همه سختی بسیار خوشحال میشن و جشن میگیرن. بعد از سکونت دائم یهودی‌ها در کنعان، آنها قوانین اقتصادی جدیدی را برای خودشان وضع میکنند. یکی از شانس یهودیان قرار گرفتن سرزمین آنها در مسیر تجارت بین‌المللی بود که باعث شکوفایی اقتصاد آنها شد. آنها بر اساس وزن طلا و نقره تجارت می‌کردند. همینطور زمان گذشت. فردی در میان یهودیان متولد شد. فردی که بعدها یهودیان نسبت به اون احترام زیادی داشتند. تقریباً در 3040 سال پیش فردی در بیت‌لحم متولد شد. نام این پسر داوود بود. داوود در میان یهودیان به اسطوره تبدیل شده بود و احترام و عزت زیادی داشت. فلزاتی مثل مس و آهن توسعه پیدا کرد و صادرات فلزات شروع شد. مهارت یهودیان در زرگری و معماری باعث شد که تجار یهودیان را برای کار به سرزمین دیگر ببرند. در زمان داوود واحد پولی یهودیان ساخته شد، ولی دارای محبوبیت نبود و بعد از مدت‌ها این واحد پولی کاملا فراموش شد. در برخی از کتاب‌ها نقل شده که اسم واحد پولی یهودیان در زمان داوود شکل بوده. 300 سال از این وقایع گذشت. یهودیان به خاطر برخی مسائل در کشورهای اطراف پراکنده شده بودند. 2600 سال پیش کشوری در شرق امپراتوری یونان را غرب امپراتوری ایران وجود داشت. یک پادشاهی باستانی در عصر آهن در غرب آناتولی. نام این کشور لیدیه بود. هرچند این کشور عمر طولانی نداشت، ولی نقش مهمی را در تاریخ بشر ایفا کرد. کشور لیدیه دارای منابع طبیعی زیادی بود و پایتخت کشور لیدیه سارد نام داشت. رودخانه‌ای وسط این شهر رد می‌شد که ارزش بالای این رودخانه توانست تحول بزرگی در این کشور ایجاد کند. شهر لیدیه رو بیشتر با عنوان شهر طلایی میشناختند، چون که این رودخانه حاوی شن‌هایی از ذرات نقره و طلا بود و همین رودخانه کشور لیدیه رو جزو یکی از کشورهای ثروتمند تاریخ کرد. یهودیانی در لیدیه زندگی می‌کردند که در زرگری مهارت بالایی داشتند. پادشاه لیدیه آلیاتوس با برخی از یهودیان زرگر تصمیم می‌گیرند که طرح یهودیان زمان داوود را دوباره اجرا کنند و سکه‌هایی از الکتروم ساخته میشه. الکتروم‌ها آلیاژی از طلا و نقره بودند، اما این الکتروم‌ها هم یک سری مشکلات داشتند. که زوس بعد از آلیاتوس پادشاه لیدیه شد و از سکه‌هایی که از الکتروم ساخته شده بودند خودداری کرد و سکه‌های طلا و نقره به صورت جدا ساخت. در زمان سلطنت آلیاتوس این طرح در یونان هم در حال شکوفایی بود. این سکه‌ها در کشورهای دیگه هنوز استفاده چندانی نداشت و کشورهای دیگه با مفهوم سکه آشنایی زیادی نداشتند. بیایید در ادامه بفهمیم سکه‌ها چطور در دنیا گسترش پیدا کردند. پادشاه لیدیه به خاطر این ثروت عظیم غرور زیادی داشت و خودخواه شده بود. یک روز که کریزوس به معبد میره و کاهنان را احضار میکنه. کریزوس به کاهنها میگه آینده پادشاهی من رو چطور میبینید؟ و کاهنان میگن که ما پیشگویی کردیم که اگر شما به جنگ با ایران بروید، امپراتوری بزرگی را ویران خواهید کرد. این حرف کاهنها غرور کریزوس رو بیشتر کرد و همچنین کریزوس از پادشاه ایران کوروش خشمگین بود. کریزوس برادرزن آژی دهاک بود. آژی دهاک پادشاه مادها بود که از کوروش شکست خورده بود. به این ترتیب کریزوس فرمان حمله به کاپادوکیه رو صادر میکنه و به این ترتیب کریزوس شروع کننده نبرد میشه. کریزوس یک مشاور باهوش و دانا داشت که اسم او ساندانیس بود. داندانیس که از دستور جنگ با خبر میشه به کریزوس تذکر میده و به کریزوس میگه اگر با امپراتوری ایران وارد جنگ بشی باعث نابودی کشور لیدیه میشی، ولی غرور زیاد کریزوس باعث میشه که به حرف مشاورش اهمیتی نده. پادشاه لیدیه فکر میکرد که با ثروت زیاد میتونه سرباز به دست بیاره و برنده جنگ با امپراتوری ایران باشه. در آن زمان امپراتوری ایران در اوج اقتدار بود.
بعد با خبر شدن کوروش از حمله به کاپادوکیه، کوروش ارتش خودش رو برای جنگ با کشور لیدیه آماده می‌کند و اما بعد حمله کوروش به لیدیه در 2546 سال پیش کشور لیدیه توسط امپراتوری ایران فتح میشه. کریزوس بعد از شکست در مقابل کوروش حرفهای حکیمانه‌ای رو به کوروش میزنه و با این حرفها کوروش رو تحت تاثیر قرار میده و همین سخنان باعث میشه که کوروش پادشاه لیدیه رو رها کنه و فرصت دیگه‌ای به کریزوس بده. بعد از جنگ کریزوس یکی از مشاوران کوروش میشه. یکی از ویژگی‌های حکومت کوروش این بود که هر کشوری بعد از شکست قبول می‌کرد که شکست خورده و کوروش رو پادشاه خودشون میدونستند و کریزوس هم قبول کرد که شکست خورده و دوست داشت به پادشاهی ایران خدمت کنه. در این میان کریزوس که مشاور کوروش شده بود با نظراتش باعث میشه که ساخت سکه در 2546 سال پیش در امپراتوری ایران به صورت آزمایشی ساخته بشه، ولی این سکه ها فقط در خزانه‌داری امپراتوری موجود بود. کوروش زمان زیادی برای عمومی کردن این سکه ها نداشت و مرتب درگیر مباحث مرز کشورش بود. بعد از فتح لیدیه کوروش زیاد زنده نبود و کمبوجی هم در دوران کوتاه فرمانرواییش درگیر جنگ با شورشی ها بود و باعث شد ساخت سکه در امپراتوری ایران با تأخیر مواجه بشه. چندین سال از مرگ کوروش گذشت. داریوش پادشاه امپراتوری ایران شده بود. داریوش همچنان در حال جنگ با شورشی ها بود، شورش‌هایی که تمامی نداشت و اما بعد از مدت‌ها داریوش موفق شد شورش‌ها رو کنترل کنه و امپراتوری ایران رو به دوران بدون جنگ برسونه. بعد تمام شدن شورش‌ها داریوش تصمیم گرفت که کار نیمه تمام کوروش را تمام کنه. داریوش شروع به ساخت سکه کرد و در 2514 سال پیش سکه‌ای در امپراتوری ایران ساخته شد که مورد استفاده برای تمام مردم بود. این سکه‌ها با نام دریف و شکل شناخته می‌شدند. این سکه‌ها دارای خلوص بالایی بودند. بعد از چندین سال سکه‌ها در تمام امپراتوری استفاده می‌شد و کشورهایی از چین تا مصر که با امپراتوری ایران در تجارت بودن این سکه ها را پذیرفتند و در کشور خود شروع به ساخت سکه کرده بودند. امپراتوری یونان هم از زمان تمدن لیدیه با این سکه ها آشنا شده بود و 50 سال قبلتر از امپراتوری ایران شروع به ساخت سکه کرده بودند. اولین سکه یونانی ها در جزیره اجنا در سواحل آتن پیدا شده است که قدمت این سکه ها به 2600 سال پیش میرسد. بعد از سالها خبرچین ها خبری را به داریوش رساندند. متن خبر این بود: ای امپراتور ایران، مدتی است که پادشاه مصر شروع به ساخت سکه با خلوص پایین کرده است و این باعث ناراحتی فراوان مردم شده است، در صورتی که امپراتور ایران سکه هایی با خلوص بالا می سازد. این خبر باعث خشمگین شدن داریوش شد. داریوش روی خلوص سکه ها بسیار حساسیت داشت. این خبر باعث شد که داریوش به سمت مصر حمله کند و پادشاه مصر را تنبیه و به خاطر خیانتش به مردم دار بزند. 200 سال گذشت. در 2330 سال پیش اسکندر مقدونیه به امپراتوری ایران حمله کرد. او توانست امپراتوری ایران را فتح کند و بعد مدت‌ها اسکندر مقدونی شروع به ساخت سکه به نام خودش کرد که به سکه اسکندریه معروف بود و اما این سکه ها شبیه به سکه های هخامنشی بودند و تغییر چندانی نکرده بودند. سالهای زیادی از این اتفاقات گذشت. خیلی از پادشاهان نابود شدند ولی همچنان سکه ها در میان کشورها مورد استفاده قرار می گرفت. سکه هایی که خیلی از مشکلات تجار و مردم عادی را برطرف کرده بود. مردم با مفهوم پول آشنا شده بودند و برای به دست آوردن سکه تلاش می کردند. سکه ارزش خودش را در میان مردم به دست آورده بود. و اما در مورد چین، در 2400 سال پیش اولین سکه در چین ساخته شد. اسم این سکه ها فنگ شویی نام داشت که یک سوراخ مربعی در وسط سکه قرار داشت. این سکه ها تا قرن 20 بعد از میلاد مسیح در چین، کره و ژاپن مورد استفاده قرار می گرفت. جنس این سکه ها از مس، آهن، سرب، نقره و طلا بود. در اواسط قرن دهم چین با کمبود طلا و فلزات مواجه شد. چین شروع به ساخت سکه با خلوص پایین کرد که باعث شد نارضایتی مردم زیاد بشه. مردم انتقادهای زیادی از دولت چین کردند. دولت چین زیر فشار مردم قرار داشت. پادشاه چین درخواست تشکیل جلسه‌ای در دربار کرد و مشکل کمبود طلا و نقره مورد بحث قرار گرفت. قرار شد که راه حلی برای این مشکل پیدا کند که پس از مدتی طرح پول کاغذی مورد بحث قرار گرفت و پادشاه چین قبول کرد که پول کاغذی ساخته بشه. بعد از مدت‌ها پول کاغذی باعث تورم شدید در چین شد و برخی از مردم به صورت مخفیانه از سکه‌های نقره استفاده می‌کردند.
ولی بازم به همین صورت پول کاغذی در بین مردم رواج پیدا می‌کرد و باعث شد کشورهای دیگه در دنیا هم شروع به ساخت پول کاغذی کنند که بر اساس ارزش طلا قیمت گذاری میشد. بعدها طرح پول کاغذی توسط افرادی مثل مارکوپولو که به چین سفر کرده بودند در مجلس بریتانیا نیز مطرح شد. ولی کشورها پولی را عرضه می‌کردند که خیلی ارزشش پایین‌تر از طلا بود و همچنان در خیلی کشورها ارزش طلا خیلی بالاتر از پول‌های کاغذی است. دنیا وارد عرصه جدیدی شده. 2600 سال پیش اتفاقی افتاد که زندگی بشر را تغییر داد. مردمانی که برای به دست آوردن پول هر کاری می‌کنند. ساختار دنیای امروز بر پایه پول و منافع ساخته شده.